سفر مرا به در باغ چند سالگیم برد و ایستادم تا دلم قرار بگیرد. صدای پرپری آمد و در که باز شد من از هجوم حقیقت به خاک افتادم و بار دیگر در زیر آسمان مزامیر در آن سفر که لب رودخانه بابل به هوش آمدم نوای بربط خاموش بود و خوب گوش که دادم صدای گریه می آمد و چند بربط بیتاب به شاخه های تر بید تاب می خوردند. کنار راه سفر کودکان کور عراقی به خط لوح حمورابی نگاه می کردند و در مسیر سفر روزنامه های جهان را مرور می کردم. سفر مرا به زمین های استوایی برد و زیر سایه آن بانیان سبز تنومند عبارتی که به ییلاق ذهن وارد شد: وسیع باش و تنها و سر به زیر و سخت. صدای همه می آید و من مخاطب تنهای بادهای جهانم و رودهای جهان رمز پاک محو شدن را به من می آموزند، فقط به من، و من مسافر گنجشک های دره گنگم و گوشواره عرفان نشان تبت را برای گوش بیازین دختران بنارس کنار جاده سرنات شرح دادم. به دوش من بگذار ای سرود صبح، به دوش من بگذار ای سرود صبح وداها تمام وزن تراوت را که من دوچار گرمی گفتارم به این مسافر تنها که از سیاحت اطراف تور می آید و از حرارت تکلیم در تب و تاب است. ولی مکالمه یک روز محو خواهد شد. ز شاهراه هوا را شکوه شاهپرک های انتشار هوا سپید خواهد کرد. برای این غم موزون چه شعرها که سرودند.